دوستان گرامی، ثریا نادری هستم و آموزش نحوه الگو کشی این مدل لباس مناسب انواع لباس‌های شب، مجلسی و عروس رو براتون تهیه کردم که امیدوارم براتون مفید باشه. اگه آموزش براتون مفید بود، اونو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا کلیه آموزش‌های کانال در اختیارتون قرار بگیره. زنگوله رو هم انتخاب کنید تا برای آموزش‌های جدید پیغام دریافت کنید. الگوی مورد نیاز برای این مدل پیراهن که مناسب برای لباسهای شب و عروس، یه دونه الگوی بالاتنه قسمت پشت رو لازم داریم با این پنس و پنسی که اینجا و این قسمت خط پهلو رد شده. همچنین یه دونم الگوی بالاتنه قسمت جلو با این پنس زیر سینه، پنسی که در خط پهلو رد شده و پنس کنفرماسیون. بسته به مدلی که میخوایم کار رو روش انجام بدیم، اگه خواستیم یقه رو گشاد بکنیم، از این گوشه حلقه گردن به میزان 1 تا 3 سانتیمتر میتونیم داخل بریم و اینو علامت بزنیم. این قسمت بلندی رو هم میتونیم تا روی خط سینه بیاریم و با هلالی رو به بیرون اینو رسم بکنیم. این قسمت قیچی میشه. از این قسمت که یک مقدار برجستگی داره، یک لقه 1 سانتیمتری هم از اینجا میگیرم و اینو میارم روی این قسمت مرکز سینه که محل تقاطع این دوتا پنسه. به اندازه 1 سانتیمتر لقی برای این حلقه گردن. اگر خواستم که این قسمت بدون آستین باشه، میتونم از اینجا هم حدود 3 تا 4 سانتیمتر داخل برم و دوباره حلقه رو طراحی بکنم. از این قسمت پهلو به اندازه 5 سانتیمتر بالا میرم و از این قسمت هم حدود 2 برابر این اندازه که اینجا دارم بالا میرم و یک خط طوری روی این قسمت رسم میکنم که از این قسمت مرکز سینه به اندازه حداقل 9 سانتیمتر فاصله داشته باشه. اینجا بلندی آکاردمانه که میتونه 9 سانتیمتر تا 10 سانتیمتر این قسمت که میره زیر سینه بلندی داشته باشه. پس باید نکته مهم اینه که باید اینو اینجا داشته باشم، چون میخوام این قسمت که قیچی میشه بره زیر سینه. شیب این قسمت رو به این برش پایینی در نظر میگیرم و این خط رو هم میکشم. این لقی رو منتقل میکنم داخل این پنس و بعد این پنس رو میبندم. موقعی که اینو میبندم باید اینجا رو هم باز کرده باشم. موقعی که این لقی رو میبندم اینجا یک مقدار تغییر میکنه. دوباره اینو اصلاح میکنم و بعد قیچی میکنم. چون این لقی منتقل شد به اینجا، ببینید اینجا بازتر شد. به همون اندازه 1 سانتیمتری که اینجا داشتم این قسمت باز شد. این پنس رو میبندم. روی این قسمت بعدیرم این پنس رو میبندم. حالا اینو قیچی میکنم. یک مقدار ببینید محل تغییر کرد. موقعی که قیچی میکنم اینو اصلاح میکنم. این شد اون قسمتی که در زیر سینه قرار میگیره. برای اینکه بتونم این پنس لقی رو هم ببندم، باید این پنسی که پنس کنفرماسیون بود رو در 2 طرف باز بکنم و برای اینکه این قسمت از هم جدا نشه، ابتدا اینو یک چسب میزنم و پنس کنفرماسیون هر 2 طرف رو باز میکنم. بعد لقی رو میبندم. حالا پنس کنفرماسیون رو میبندم. موقعی که پنس کنفرماسیون رو هم بستم این قسمت باز شد. در واقع من خواستم که این لقی و این پنس کنفرماسیون به این قسمت زیر سینه، یعنی همون آکاردمان، منتقل بشه در 2 طرف، که الان دقیقا همین اتفاق افتاد. برای این طرف هم همین کار رو میکنم. پنس کنفرماسیون رو میبندم تا
این پنس هم منتقل بشه به زیر سینه یا همان قسمت آکاردمان. اگه خواستم فرم حلقه آستین رو هم دستکاری بکنم، همین حالا میتونم این کار رو انجام بدم، ولی زمانی که نمیخوایم به این مدل آستین وصل کنیم. و رو وصل میکنم به مرکز سینه و اوازمان میدم. یک کاغذ زیرش میذارم و دوباره اینجا رو طراحی میکنم. به اندازه 7 سانتی متر اینو باز کردم. سه سانتی متر پنسی که در این زیر داشتم رو حذف میکنم. برای این طرفم همین کار رو میکنم. این 3 سانتی متری که اینجا داشتم رو حذف میکنم. حالا باید این قسمت و اوازمانی که دادم رو مشخص کنم که میخوام چه اندازه‌ای باشه، که غیر این 3 سانتی متر من 7 سانتی متر بهش فضا دادم. از اینجا تا اینجا 7 سانتی متر، 3 سانتی متر هم اینجا داشتیم، کلا این فضا شد 10 سانتی متر. حالا اضافه کردن این فضا بستگی داره به مدلی که ما میخوایم روش کار بکنیم. اگه پارچمون نازک باشه، یعنی پارچه توری باشه و بخوایم زیرش آستری بذاریم، بهتره که این فضا رو بیشتر در نظر بگیریم. ولی اگه پارچه ایستایی بهتری داشته باشه و ضخامت بیشتری داشته باشه، همین 10 سانتی متری که مجموعاً اینجا به دست آمد خوبه. و نکته‌ای هم که باید بهش توجه بکنیم، این قسمت یک مقدار که بهش اضافه کردیم حالت شیب داره. دوباره موقعی که میخوایم بذاریم سر جای اولیه خودش، این قسمتی که اضافه شده چینهای ریزی میخوره و روی این محل پنسی که اینجا من بستم، الان محل پنس زیر سینه، روی این قسمت این چین دوخته میشه. چینی که اینجا دادیم روی این قسمت، یعنی این طرف خط رو که در نظر بگیرم، طرفین خط به طور مساوی، برای مثال 3 سانتی متر به این طرف، 3 سانتی متر به این طرف، اضافه‌ای که اینجا داشتیم روی این قسمت چین میخوره. برای این قسمت بعدی هم همینطور، روی این محل این قسمت چین میخوره و این قسمتی که حالت نوکتیز داره سر جای اولیه خودش، یعنی درست وسط الگو قرار میگیره. ما میتونیم این کار رو اینجوری شیبدار و زاویه‌دار درست نکنیم. میتونیم اینو یک خط مستقیم در نظر بگیریم که در اون صورت نکته مهم همان رعایت آکاردمانه. اگه آکاردمان را رعایت بکنیم و سر جای و اندازه کافی برای آکاردمان که همون 9 تا 10 سانتی متر در نظر بگیریم، میتونم بقیهش رو به صورت یک خط مستقیم طراحی بکنم. اما برای الگوی قسمت پشت، برای الگوی پشت همین اندازه‌ای که اینجا در نظر گرفتم، همین اندازه را همینجا در نظر میگیرم. هر چقدر شد دوباره همینجا هم اینو در نظر میگیرم و یک خط مستقیم میکشم. میشه این پنس رو به طور کامل نبندیم و منتقل بکنیم یک مقدارش رو روی این قسمت خط پهلو. اینو باز میکنم میذارم روی پارچه و اینجا دوخت میخوره. اینم که میره روی دولای باز پارچه، روی دولای باز پارچه قرار میگیره و 2 تا میخوام از این که در این قسمت به اینجا دوخته میشه. اون تکه بعدی هم در اینجا به این قسمت دوخته میشه و موقعی که اینا خط پهلوی این الگو سر جای خودش قرار میگیره، این قسمت هم زیر اون دوخته میشه.